اظهار نظر دکتر عبدالحمید عالی را میشنویم به این که این اسما و صفات چه پیامی داره، چه مقاصدی داره و چرا خداوند بخش عظیم از آیات قرآن که این عظمت و این ابهت داره به این اسما و صفات پرداخته. سلام خدمت شما دکتر عبدالحمید عالی و دیگر کارشناسان عزیز. بفرمایید دکتر. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خدمت شما و تمام بینندگان عزیز و گرامی، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. من هم به نوبه خود فرا رسیدن ماه مبارک رمضان را به خود و به تمام بینندگان عزیز و گرامی و به تمام مسلمانان تبریک عرض می کنم و از پروردگار ذوالجلال می خواهم که این ماه مبارک رمضان ما را توفیق دهد که بتوانیم از این ماه مبارک رمضان بهترین استفاده ببریم. مطلبی که استاد هاشمی فرمودند حقیقتا مطلب بسیار مهمی است، زیرا خداوند متعال در کتاب خود 1/3 قرآن در رابطه با این قضیه، با اسم خدا، با صفت خدا، با وحدانیت خدا داره سخن میگوید. همچنان که رسول خدا میفرماید صلی الله علیه و سلم سوره اخلاص 1/3 قرآن را تشکیل، یعنی برابری میکند با 1/3 قرآن، زیرا بیانگر معرفی پروردگار است. پروردگار را معرفی میکند برای ما سوره اخلاص، قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد الی آخره. و خداوند متعال میفرماید ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. پروردگار نامهایی دارد که بهترین نامها هستند، پس از این نامها با این نامها پروردگار را بخوانید. در اینجا و رسول خدا باز میفرماید صلی الله علیه و سلم لله 99 اسما 100 الا واحده لا يحفظها احد الا دخل الجنه او لا يحصيها احد الا دخل الجنه. پس میگه پروردگار 99 نام دارد، کسی نیست آن را حفظ کند و آن را احصا و سرشماری و کنترل کند مگر اینکه وارد بهشت می شود. پس چرا این نامها حفظ آن و فهم آن و شناخت آن باعث با وارد شدن به بهشت می شود؟ اصلا چرا باید ما نامهای پروردگار، صفات پروردگار را باید بدانیم؟ چرا؟ این چرا خیلی مهم است. پروردگار، نام پروردگار مثل دیگر نامها نیست. مثلا نام ممکنه یک انسان اسمش شجاع باشد اما ترسوترین انسان باشد، یعنی هیچ شجاعتی نداشته باشد. ممکنه یک انسانی اسمش مثلا علی باشد، یعنی بلند، اما در واقع یک انسان خوبی نباشد در واقع. در نتیجه اما اسمهای پروردگار را میشناساند. وقتی که میگوید الله اسمش علی است، یعنی پروردگار بلند مرتبه است، بلند مقام است، شأنش، ذاتش، همه چیزش. در نتیجه شناختن اسماء پروردگار و شناختن صفات پروردگار و این که ما اسماء پروردگار را بدانیم و بشناسیم، در واقع چه می شود؟ خدا را بهتر می شناسیم. خیلی خوب، که خدا را بهتر شناختیم چه می شود؟ دو چیز وجود دارد در شناخت خداوند متعال. یا اینکه باعث می شود که ما ترغیب شویم او را اطاعت کنیم و بندگی کنیم، یا باعث می شود که ما ترهیب شویم و بترسیم و از نافرمانی او دوری گزینیم. در نتیجه شناختن پروردگار باعث ازدیاد ایمان می شود، باعث این می شود ما هرچی اسماء پروردگار را بیشتر بدانیم ایمانمان بیشتر می شود. وقتی که ما می دانیم خدا حکیم است، هیچ کاری بدون حکمت و بدون فایده انجام نمی دهد،
احساس میکنیم هر کاری خدا فرموده حق است و صحیح است، تمام ایمان پیدا میکنیم. وقتی که ما میدانیم علیم است، هیچی از خدا پوشیده نیست، پس احساس مسئولیت میکنیم که هیچ کاری انجام ندهیم مبادا پروردگار آن را خداوند متعال زیرا هیچی از او پوشیده نیست کاری کنیم که خلاف اون چیزی باشد که او از ما میخواهد. وقتی که ما میبینیم خدا سمیع است، خدا میشنود، پس باید هوشیار باشیم چگونه حرف بزنیم، چه بگوییم. وقتی که میدونیم خداوند متعال سمیع است، میشنود، بصیر است، میبیند، پس باید هوشیار باشیم چه کار کنیم و چگونه حرکت کنیم، گفتارمان، کردارمان، رفتارمان. در نتیجه بله بفرمایید، در نتیجه شناختن اسماء و صفات خدا باعث می شود الله را بیشتر بشناسیم و ایمان ما محکم و مستحکمتر شود و در نتیجه خود ما استحقاق ورود به بهشت می شویم. از پروردگار عز و جل می خواهم در این ماه مبارک ما را هدایت دهد که خدا را هرچی بیشتر بشناسیم و هرچی بیشتر ایمانمان به آن افزوده شود و وارد بهشت شویم. متشکرم. بسیار زیبا دکتر عبدالحمید. اسماء پروردگار به سه گونه یعنی معنی میرساند. یعنی مثل همچنان که من گفتم از قبل گفتم که اسم پروردگار مثل اسم اشیا یا اسم انسان نیست که مطابقت نداشته باشد. بله. اسمی که برای خدا معین، یعنی پروردگار برای خود معین نموده، بیانگر معنایی است. مثلا وقتی که یکی از اسماء پروردگار چیست؟ حی. حی یعنی زنده. یعنی اینم اضافه کنم، اصلا اسماء و صفات، توحید اسماء و صفات برای چیست؟ برای بیان کمالات پروردگار است. ما ببینیم پروردگار کامل است، هیچ نقص و عیبی در او وجود ندارد. در نتیجه مثلا وقتی که میبینیم خدا یکی از اسمهای پروردگار الله لا اله الا هو الحی القیوم، الحی یعنی زنده. این زنده بودن پروردگار یعنی چی؟ از این که میرساند پروردگار دارای حیات است. آیا حیات او با حیات ما فرق نمی کند؟ 100% فرق می کند. حیات ما یک حیات جزئی است. حیات حیوان، این حیات نبات، بله. گیاه، این گیاه حیات دارد که رشد می کند، تولید مثل می کند. انسان حیات دارد، بله. حیوان حیات دارد، اینا حیات دارد، ولی حیات الله یک حیات کامل 100%. خیلی خوب، همین حیات می رساند که الله دارای حیات است. اینم کافی نیست، می رساند که الله دارای سمع، می شنود، می بیند، علم دارد، قدرت دارد. چون حیات کامل همه اینا را میخواد. یک حیات کامل میخواهد علم داشته باشد، قدرت داشته باشد، بشنود، ببیند. تمام این صفات ها لازمه یک حیات است. پس تنها این نیست معنی این اسم فقط میرساند دارای حیات کامل است. نه، همچنان که علما میگویند معنی مطابقه دارد، معنی التزام دارد، معنی تضمنی دارد. تضمنی این معانی کمی مشکل هستند، مردم شاید برای مردم مشکل گفتن این. مثلا حیات یعنی خدا اسمش حی است، بیانگر صفت حیات، زندگی است. این مطابقه است. داره یعنی هم بیانگر این است که خدا اسم حیات داره، اسمی دارد به اسم حی، و هم دلیل این است که صفتی دارد، صفت حیات را دارد. یعنی هر اسمی به وضوح از اسم زنده بودن الله فهمیده میشه. زنده بودن برداشت نیست. یکی اسم الله که حی است فهمیده می شود. دوم حیات الله، زنده بودن و حیات الله، حیات کامل. دو چیز این می شود معنی مطابقه، یعنی معنی 100%. ما وقتی خیلی محدوده دکتر. بله. معنی مثلا وقتی که اما دلالت می کند به چی؟ بر حیات تنها به صورت تضمن بله. ضمنی بله. و دلالت می کند بر دیگر اسماء صفات دیگر به صورت التزام. یعنی یک حیات نیاز به چی دارد؟
به سمع، به بصر، به قدرت، به علم، به یعنی حکمت. لازمه زنده حیات. بودن الله اینه که همه این چیزا بشنود و ببینه. بله. پس بسیار. این نکته. یک نکته دیگری که در اینجا وقت داریم، به مختصر لطفا. بله، مطلب بعدی که میخواستم بیان کنم این است که یکی دیگر از یعنی اسماء الله برای این است ما او را با این اسمها بشناسیم و با این اسمها از او طلب کمک کنیم، از او بخواهیم. مثلا امام ابوبکر صدیق رضی الله عنه از رسول خدا صلی الله علیه وسلم درخواست میکند، میفرماید ای رسول خدا علمنی دعاء ادعو به. سبحان الله. ای رسول خدا دعایی به من یاد بده که به آن از خدا درخواست کنم. یعنی ابوبکر صدیق با اون عظمت خودش حاضر نیست یک دعا را خودش بسازد، میگه تو یادم بده ای رسول خدا علمنی. رسول خدا میفرماید صلی الله علیه و سلم، اظهار عجز در مقابل رسول الله. بله بله، این نشانه این ادب است، نشانه احترام است. حاضر نیست خودش یک جمله را بسازد، وگرنه دعا کردن همه میتونن بگو، ولی میگه من میخوام یک دعای درستی. حالا دعای درست میگه بگو اللهم انی ظلمت نفسی ظلما كثيرا لا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفرة من عندك انك انت الغفور الرحیم. سبحان الله. یعنی وقتی که شما میخوای از خدا چیزی بخواه باید از الله بخواه اسمش را. اسم الله چیست؟ الله دیگه بزرگترین اسم الله همون الله هست. بسیار زیبا. الله علم خاص، اسم خاص برای الله است که تمام صفات را دارد الله. متشکرم استاد دکتر عبدالحمید عالی.